من برای اراضی کشورم هیچ وقت گفتگو نمی کنم، بلکه آن را با قدرت فرزندان کشورم به دست می آورم. وقایع ایران مملو از رخدادهای غم‌انگیز و یأس‌آوری است که نگارش و بازگویی آن به سادگی امکان پذیر نیست. در سالهایی که ایران از گردونه بازی‌های سیاسی جهان کنار رفته بود، دنیا با تغییرات و جابجایی‌های شگرفی مواجه شده بود. اروپا از تاریکی قرون وسطی خارج شد و دولت‌های قدرتمندی در حال شکل‌گیری بودند. در غرب اروپا اسپانیا مبدل به قدرت عظیم دریایی و زمینی شده و فرانسه و انگلیس در اثر جنگ‌های 100 ساله ارتش‌های کارآزموده و جنگجو پیدا کرده بودند. امپراتوری آلمان از تجمع ده‌ها شاهزاده نشین جنگجو و ثروتمند تشکیل شده بود که به رغم تشدد در تصمیم گیری از جمعیت و قدرت فراوانی برخوردار بود. در مرکز و شرق اروپا قدرت‌های عظیمی از خاکستر حملات مغول شکل گرفته بودند. لهستان و مجارستان مرتب در حال قدرتمندتر شدن بودند. در غرب روسیه شاهزاده نشینان مسکو قدرت خود را تثبیت کردند، اما خطر بزرگ دیگری درست در شمال غرب و غرب ایران شکل گرفته بود که حتی تمامی نیروهای نامبرده در بالا از آن واهمه داشتند: امپراتوری عثمانی. اصفهان، اوایل پاییز 1722 میلادی. شیوع قحطی بسیاری از شهروندان گرسنه را وادار کرد در پی غذا و آذوقه بگریزند. تمام مزارع و منابع غذایی حومه شهر نابود شده بود. قحطی پس از مدتی اهالی را واداشت برای زنده ماندن به خوردن اسب و موش روی بیاورند. اهالی شهر از فرط گرسنگی در خیابان‌های اصفهان جان می‌دادند. فرهیختگان و دانشمندان بسیاری هم در بین این افراد بودند. جمعیت اصفهان که در سال 1122 هجری قمری بیش از 500,000 نفر بود، به 100,000 نفر کاهش یافته بود. شاه سلیمان قبل از مرگش در سال 1105 هجری قمری ولیعهدی معرفی نکرد. چنان که مشهور است مشاوران ارشدش را در آخرین ساعات حیات کنار بستر خود فراخواند و 2 گزینه برای جانشینی به بزرگان معرفی کرد: شاهزاده سلطان حسین میرزا و شاهزاده عباس میرزا. این 2 شاهزاده به لحاظ منش و شخصیت تقریبا نقطه مقابل هم بودند. سلطان حسین میرزای 26 ساله، نرخو، آرام، انعطاف پذیر، اهل ریاضیات، زاهد مآب و مذهبی بود. به گفته شاه سلیمان، سلطان حسین شاهی صلح دوست میشد، شاهی در پی آرامش برای کشور. گزینه دیگر شاه سلیمان میرزای 23 ساله بود، قوی، مصمم، جنگجو، هوشیار، زیرک و باهوش. شاه سلیمان عباس میرزا را شاهی توصیف می‌کرد که امپراتوری را قدرت و وسعت می‌بخشد. هر 2 شاهزاده در حرم بزرگ شده بودند و هیچ یک آماده زمامداری نبودند. سلطان حسین به پادشاهی برگزیده شد و نیمه تابستان سال 1105 هجری قمری تاجگذاری کرد. شاه سلطان حسین جنگجو نبود. او زاهد مآب، مذهبی، سوس عنصر و ناتوان در امور حکومتی و نظامی بود. خیلی زود لقب یخشیدیر گرفت، چرا که پاسخ معمول او به تمام مسائل حکومتی همین کلمه بود. شاه سلطان حسین به سرعت و عمیقاً تحت تأثیر مجتهدی به نام محمد باقر مجلسی قرار گرفت و پس از مدت کوتاهی با صدور فرامین مذهبی سختگیرانه ایران را به یک کشور مذهبی متعصب تبدیل کرد. عاملی که تا اندازه علت شورش‌های متعدد در مناطق سنی نشین کشور بود، به ویژه شورش‌های افغان‌ها در شمال شرق، شیروانیان و لزگی‌ها در قفقاز و کردها در غرب و شمال غرب. سرزمین‌هایی که افغانستان امروزی را تشکیل می‌دهند، به ویژه قندهار، هرات و کابل، عمدتاً میان ایران صفوی و هند تیموری واقع بود. افغان‌ها برخلاف اکثریت ایرانی‌ها سنی اند
و شیعیان اکثرا در غرب افغانستان امروزی متمرکز شده‌اند. شورش آتی افغانها فصلی دردناک از تاریخ ایران را تشکیل می‌دهد. فصلی که تا مغز و استخوان انسان را به لرزه در می‌آورد. در سال 1110 هجری قمری طوایف بلوچ در جنوب شرق ایران دست به شورش زدند و خیلی زود شروع به تاخت و تاز در منطقه کرمان کردند. شاه سلطان حسین گرگین خان شاهزاده گرجی را مأمور سرکوب شورش کرد. گرگین وظیفه خود را انجام داد، اما نگرانی از تهدید بلوچ‌ها او را واداشت در کرمان بماند. گرگین محق بود، زیرا بلوچ‌ها در سال 1115 هجری قمری دوباره حمله کردند، اما این بار آنها به قندهار در شمال شهر یورش بردند. گرگین یک بار دیگر بلوچ‌ها را متفرق کرد و قندهار را نجات داد. گرگین که قبلا به مقام بیگلر بیگی گمارده شده بود وارد قندهار شد و به انجام وظیفه پرداخت. او که سربازی شایسته بود در مقام حاکم قابلیت چندانی از خود نشان نداد. حکومتداری خشن و سختگیرانه او به سرعت مردم محلی را به مخالفت با دولت اصفهان واداشت. احساسات سنی‌های محلی نیز از این واقعیت که سربازان گرجی گرگین مسیحی بودند جریحه دار شده بود. همچنین افغانها از اینکه گرگین تاخت و تاز به قلمرو تیموریان را ممنوع کرده بود خشمگین بودند. گرگین سعی داشت صلح با تیموریان را حفظ کند، اما افغانها آن را نمونه دیگری از فشار قدرت مرکزی میپنداشتند. مرد متنفذ قندهار میرویس بود، نجیب زاده‌ای به نام از قبیله خلجایی. خشم از گرگین و گرجی ها بالا گرفت و ساکنین قندهار روز به روز بیشتر به رهبری میرویس متمایل شدند. گرگین به میرویس بدگمان بود، از این رو او را دستگیر کرد و به اصفهان فرستاد. این عمل و نیز شیوه حکومت گرگین به افشاندن بذر خشم و شورش در میان افغانهای خلجایی و بعدها ابدالی کمک کرد. فرستادن میرویس به اصفهان اشتباهی بزرگ بود. این کار به او امکان داد تا فساد و ضعف دولت صفوی را به چشم ببیند. میرویس که زیرک، باهوش و حیله‌گر بود، با شاه ساده‌لوح و زود باور همراهی نمود و اعتماد او را جلب کرد. او سلطان حسین را متقاعد ساخت به او اجازه رفتن به حج را بدهد. وقتی میرویس به مکه رسید، فتوایی علیه شاه سلطان حسین شیعه مذهب گرفت. میرویس به اصفهان بازگشت. شاه قبل از بازگشت وی به قندهار القاب مختلفی به وی اعطا کرد. با این کار شاه سلطان حسین از اقتدار حاکم خود گرگین خان کاست و نخستین گام را به سوی نابودی دولت صفوی برداشت. میرویس با فتوایی که گرفته بود مشکلی برای برانگیختن خلجایی های قندهار برای مقابله با اصفهان نداشت. او حمایت تیموریان هند را نیز به دست آورد. در بهار سال 1709 میلادی او و دیگر خلجایی ها گرگین و تقریباً تمامی سربازان گرجی شاه را در حمله غافلگیرانه در قندهار به قتل رساندند. فقط تعدادی اندکی گرجی به دشواری گریختند. فاجعه شروع شده بود. قندهار از حوزه اقتدار اصفهان خارج شد. جدیت بحران باعث شد شاه سلطان حسین ارتش تازه ای را مأمور تارمار میرویس و شورشیان خلجایی کند. برادرزاده گرگین خان به نام کیخسرو خان گرجی فرماندهی این ارتش را عهدهدار شد. کیخسرو با پشتیبانی لشکرهایی از خراسان، هرات و کرمان ارتشی 50,000 نفره را برای محاصره قندهار فرماندهی می‌کرد. در این درگیری خلجایی ها چیره شدند. کیخسرو از اسب به زمین افتاد و کشته شد. اوایل پاییز سال 1711 میلادی قوای صفوی به سختی شکست خورد و خلجی ها مقدار زیادی سلاح، توپ و اسب به غنیمت گرفتند. این شکست مفتضحانه اصفهان را به لرزه درآورد. شاه قورچیباشی سالخورده‌ای به نام محمد زمان خان را به فرماندهی ارتش دیگری برای نبرد با میرویس گمارد و راهی کرد. زمان خان را لشکرهای از خراسان و قاجارهای استرآباد همراهی می‌کردند که تدارکات و توپ زیادی به همراه داشتند. این نیروی نظامی برای گردآوری نیروی بیشتر در بسطام توقف کرد، اما اوضاع باز هم وخیم‌تر شد. زمان خان به مرگ طبیعی درگذشت و حاکم هرات نیز به قتل رسید. ارتش صفوی از نیمه راه قندهار بازگشت. خبرهای ناگوار رسیده با خبر حمله ازبک‌ها کامل شد.